मुझको सिखाते जाओ, जा रहे हो तो सभी नक्शे मिटाते जाओ। चलो रस्मन ही सही, मुड़ के मुझे देख तो लो, तोड़ते तोड़ते ताल्लुक को निभाते जाओ। कभी कभी ये मुझे सताए, कभी कभी ये रुलाए, फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा, फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा। बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा। कभी कभी ये मुझे सताए, कभी कभी ये रुलाए। ना दे रे रे ना, दे रे ना, दे रे रे। मैं समझा था तुम हो तो क्या और मांगू, मेरी जिंदगी में मेरी आस तुम हो। ये दुनिया नहीं है मेरे पास तो क्या, मेरा ये भरम था मेरे पास तुम हो। मगर तुमसे सीखा मोहब्बत भी हो तो दगा कीजिएगा, मुकर जाइएगा। कभी कभी ये मुझे सताए, कभी कभी ये रुलाए। तेरा हाथ कल तक मेरे हाथ में था, तेरा दिल धड़कता था दिल में हमारे। ये मखमूर आंखें जो बदली हुई हैं, कभी हमने इनके हसद के उतारे। कहीं अब मुलाकात हो जाए हमसे, बचा कर नजर को गुजर जाइएगा। जीना है तेरे बिना, जीना है, जीना है अब मुझको तेरे बिना। آسم نایمان و آدم عباس اینجا با ما هستند. چی؟ رسانه‌های اجتماعی. احساسات امروز اینجا با ما هستند. سلام. با درود. آقای نومان کلاس 5 است و او می‌خواهد وقتی بزرگ شد مهندس شود. وقتی از او پرسیدم وقتی بزرگ شد می‌خواهد چه کار کند؟ گفت من می‌خواهم یک کار مهندس انجام دهم. بنابراین گفتم شغل مهندس یا مهندس؟ ما چه می‌خواهیم؟ مهندس. دقیقاً. پاسخ آدم عباس بسیار جالب بود که کلاس 2 است. آقای آدم وقتی بزرگ شدی می‌خواهی چه کار کنی؟ من می‌خواهم وقتی بزرگ شدم انسان بهتری شوم. وای خدای من تو خیلی نازی. بسیار با ارزش. این خیلی چیز خوبی است که صادقانه بگویم. به جای آن باید به بچه‌هایمان هم همین را بیاموزیم. به آنها آموزش دهد تا شغلی با درآمد خوب پیدا کنند. اما در پایان آنها تبدیل شدن به افراد بد. بنابراین ابتدا می‌خواهم چند سوال از شما بپرسم. بسیار خوب. خب به من بگو که اگر به هر دوی شما داده شود فرصتی برای ناپدید شدن برای یک روز، منظورم این است که شما وجود دارید اما نامرئی هستید که مردم نمی‌توانند شما را ببینند. باشه. نومان چه خواهی کرد؟ اولین کاری که انجام می‌دهید چه خواهد بود؟
اکنون مردم نمیتوانند شما را ببینند. شما میتوانید هر کاری انجام دهید. من به مردم کمک خواهم کرد. من دوست داشتم او چه کاری انجام دهد؟ آتش زدن خانه همسایه‌ها. اما او خیلی خوب. چه خواهید کرد؟ من نیز آن را انجام خواهم داد. نه، باید جواب متفاوتی بدی. نه، من به مردم نیز کمک خواهم کرد. بنابراین شما نیز به مردم کمک خواهید کرد. منظورم این بچه‌ها چه کسانی هستند؟ بسیار منحصر به فرد خاص. باشه. حالا به من بگو. سن من چند است؟ چگونه می‌دانم؟ نه، باید حدس بزنی، یکی بگیری. با نگاه کردن به صورتم. ابتدا شما حدس خود را به من بدهید. 26. 26. اوه، تو خیلی با ارزشی. میتونم همین الان بغلت کنم ببوسمت. سن من چند است؟ 22. چی؟ 22. 22 سال. اکنون این کانال دیگر متعلق به کاظم نیست. الان این کانال متعلق به این دو بچه است. من آن را به آنها تقدیم میکنم. من هر دوی شما را خیلی دوست دارم. میبینید که هر دو از نظر سیاسی درست هستند. چه چیز عالی. باشه. پس حالا به من بگو. این روزها چون زمستان است، ترجیح میدی لباس خیس بپوشی یا با آب سرد دوش بگیرید؟ بهتر از دوش آب سرد بگیرید. لباس خیس یا دوش آب سرد؟ سرماخوردگی هم میکنم. دوش آب سرد هم میگرفتم. خوب، پس اکنون به جلو میرویم. آهنگ بعدی ما، چون هر دو صدای شما با هم شنیدیم، ولی اکنون به طور مستقل این بچه‌ها صداهای زیبایی دارند. اجازه دهید ما نیز شنیدن اینکه حالا هر دوی شما به یاد دارید عدن سن تو چنده عشقم. من 10 ساله هستم. 10 ساله هستی و شما 12. 12 سال. این بچه‌ها 12 و 10 ساله هستند. صدا وجود دارد، به طور کامل توسعه یافته است، اما کیفیت را بررسی کنید از صدا. بنابراین اگر می‌خواهیم ویدیویی کسی را لایک کنیم و می‌خواهند بچه‌ها را ویروسی کنند، بنابراین قطعاً باید به فکر شغل آنها باشیم. اهالی رسانه‌های اجتماعی، من آنها را به برنامه خود دعوت کردم. من حتی آنها را در کانال یوتیوب خود دعوت کردم، چون من می‌خواهم آنها باشند. توسط یک خانه ضبط بزرگ برداشته شده است و آنها را به ستاره‌ای در آن سطح تبدیل کنید، اونی که آرزوشونه. و بدیهی است زمانی که آنها ستاره‌های بزرگ هستند، شما یک خانه بزرگ خواهید داشت. شما ثروتمند خواهید شد. شما تمام خواسته‌های خود را برآورده خواهید کرد، از جمله رویاهای کمک به دیگران. به سطح بیگناهی آنها نگاه کنید که می‌خواهند به دیگران کمک کنند. آه، چقدر دلم می‌خواهد که هر پاکستانی این گونه باشد. باشه. نومان چه خواهی خواند؟ دیگری بعد صحبت می‌کند. یه آهنگ. کدام یک؟ آهنگ جدید منتشر شده است. برو جلو. मैं तक नहीं आवे तू छेती घर आवे मैं तक नहीं आवे तू छेती घर आवे मैनू तेरे वेखन दा चा सावलावे छेती घर आवे शामा पै गई और शामा पै गई निबूटे ने काये दे मेरा दिखवाइए दे निबूटे ने काये दे मेरा दिखवाइए दे पंछी घरानू गनया तेनू किने गली ला ले आवे शामा पै गई और शामा पै गई. وای، این شگفت انگیز بود. حداقل برای هم کف بزنید مشکل چیه؟ باشه، میبینی بسیار زیبا میخوانند. امروز ما از آنها خواهیم خواست تا مراحل رقص را نیز انجام دهند. آنها مانند عمه خود بلد نیستند برقصند. بچه‌ها رقصیدن بلدید؟ آیا تو؟ خوب، پس امروز باید آزمایش کنیم. ولی قبل از آن آزمایش، زیرا ما خواهیم بود بسته شدن در آزمایش، لطفاً در کانال یوتیوب من مشترک شوید. برای این بچه‌ها خیلی دعا کنید. اگر قدر استعداد آنها را می‌دانید، برای آنها نیز دعا کنید. این کاری است که می‌توانید برای کسی به صورت رایگان انجام دهید. و به طور منظم این منطقه را بررسی کنید. زیرا اکنون من آن احساسات را به ملاقات با شما دعوت خواهم کرد که شایسته این اعتبار هستند. ممکن است دریافت نکنند در سطحی که باید. و حتما در کانال یوتیوب من مشترک شوید. و البته حتما روی نماد زنگ کلیک کنید. همراه با آن لطفا نظرات خود را در زیر این ویدیو به اشتراک بگذارید و به ما اطلاع دهید که آیا این ویدیو را دوست دارید یا نه. پس پسران من، آماده؟ شما بچه‌ها آواز خواندن عدن عباس و نعمان را دیده اید اما ندیده اید. امروز ما 3 نفر خواهیم رقصید. راست نومان؟ آره. از درخواست بزرگ نومان. مطلقاً نه، هر دوی آنها نمیخواستند.
ما 3 نفر امروز آزمایش خواهیم کرد. فصل عروسی آن را ببینید و ما می‌بینیم که همه می‌رقصند، پس اجازه دهید. سعی کن کاری انجام بدی. اوه خدای من، لطفاً ما رو ببخش، خوب بیا این کار رو بکنیم. و 1 2 3 برو. و ممنون از تماشای شما. این بار